ممنون بدت. دوبله شده در استودیو جری. دیشب چی شد؟ ها؟ نصف شب هنوز برنگشته بودی؟ فکر کردم اونجا موندی. نه، فقط رفتم باهاش حرف زدم، بهش توضیح دادم، بعدش هم اومدم بیرون، یکم تو ساحل نشستم. نتیجه؟ نمیخواد من از دست بده و نمیخوادم از خونه برم، اما نمیتونه منو ببخشه. خب میخوای چی کار کنی؟ راستش کاری نمیشه کرد، باید منتظر بمونم تا خود شرایطو ببینه و یکم فکر کنه، اینکه دلتنگ من بشه. منظورت اینه که اینقدر دلش برات تنگ بشه که همه چی رو فراموش بکنه. خوبه؟ انتظار ندارم که فراموش کنه بدت، یعنی فقط میخوام چیزای مهم رابطمون رو بدونه و امیدوارم وقتی دلتنگ میشه اینا رو یادش بیاد. خب کی قراره دلش تنگ بشه؟ خب آخه هر روز سر کار همدیگه رو میبینی. قراره عشقش که خونه رو ترک کرده با نامزد سابقش که اونو ترک کرده رو هر روز ببینه. اما اگه اینجوری بشه معلوم نیست که دلتنگیش زورش بیشتره یا عصبانیتش. باید منتظر باشیم و ببینیم. راستش یکم به خاطر خودم خواستم که جدا بشیم. تو شرکت مشکلات بزرگی داریم، نمیتونم دوتا مشکل رو یه جا با هم اداره کنم. اون وقت مشکل شرکت روی رابطمون تاثیر میذاره. برای همین بهتره یه مدت از هم دیگه دور بمونیم. امیدوارم همونطور که انتظارشو داری باشه. ببینیم، امیدوارم. دخترا در مورد اتفاقای من و دمیر کسی چیزی نفهمه ها. اصلا به کسی چیزی نمیگی. باشه عزیزم، تو نگران نباش. باشه جونم، چیزی نمیگیم. بچه ها عزمیه خیلی حساسه، باید خیلی حواسمون بهش باشه. لطفا جلوش چیزی نگین. خب حتی اصلا تو شرکت حرف نزنین. باید حواسمون به خاله لیلا و خاله فیروزه هم باشه. اونا هم اصلا نباید چیزی بفهمن. نباید کسی بفهمی که دمیر از خونه رفته باشه. خب لروکس، در اصل تو باید خیلی مراقب باشی، چون عزمیه از چشمت میفهمه دیشب کلی گریه کردی. چه گریه عزیزم؟ من گریه نکردم دیشب، من فقط نتونستم بخوابم، برای همین یکم چشم پف کرده، همین. باشه عزیزم باشه، اما تو هم بازم مثل همیشه سعی کن بخندی و خوشحال باشی. باشه، من همیشه خوشحالم، خودتون که میدونین دیگه. بریم دیگه. بله ایلن خانم، من الان سریع باشون تماس میگیرم. آهان اومدن. صبح بخیر. صبح بخیر لروکس جون. صبح بخیر. دمیر خان کجاست؟ مگه با هم نیومدیم؟ نه. عجب. ایلول خانمم دنبال دمیر خان میگشتن. بگذاریم، بذار من بهش زنگ بزنم. نه نیازی نیست عزمیه، حتما تو راهه، مزاحمش نشیم بهتره. اگه در مورد کاره من میتونم کمکتون کنم. در مورد مشتری نیست، میخواستم یه جلسه بین مدیریت داشته باشیم. وقتی اومد بهش خبر بده. البته ایلول خانم. موفق باشین. ممنون. چه خبر عزمیه؟ جلسه چیه؟ جریان چیه؟ چه میدونم، این اواخر خیلی مشکل دارن، هم ایلول خانم هم بورک خان. دمیر خانم معلوم نیست کجاست. ببینم شما چرا با هم نیومدین لروکس؟ چیز شد صبح چیز شد. لروکس شب پیش ما بود، یعنی خونه آیدا. من چون حالم خوب نیست همه درگیر من شدن. همش بهشون میگم که من خوبم، شما برین به کارتون برسین، اما خب آدم نمیتونه دوستشو تنها بذاره، مگه نه لروکس؟ آره همینطوری شد. وای عزیزم، اما امروز خوب به نظر میای. بهش فکر نکن، هر چیزی یه خیری توشه. مگه نه؟ خب دیگه ما بریم سر میزمون بشیم. باشه شما برین، منم میام بهتون سحر میزنم. قربونتون برم من. تو رو خدا میبینی؟ جلوی در منتظر دمیرخانه، اصلا خجالت هم نمیکشه. مروه جون، اما خب اینا مدیریت شرکت هستن، دیروز دمیرخان نیومده بود، حتما کار مهمی داشتن. لروکس تو چیزی میدونی مشکل شرکت چیه؟ دیروز منم نبودم که. راست میگی. باشه من میرم قهوه درست کنم. لروکسه؟ نه ایلوله، دیروز نرفتم سر کار، اوضاع یکم به هم ریخته است.
این که خوبه، یعنی بالاخره تو محیط کار یه حرکتی کردی. دفعه پیشم اینطوری شروع شد. اصلا ربطی نداره بداد. در ضمن این دفعه من کاره نیستم. یه حمله جدیدی دیگه از یلدریم خانه تا منو نابود کنه. جریمه شرکت کافی نبوده، حالا داره اعتبارمون خراب میکنه و مشتریامونو میپرونه. بعد فوراً یه راه چاره براش پیدا کنم. تا وقتی که فکر درگیر لروکس نمیتونه هیچ راه چاره‌ای براش پیدا میکنم. یعنی باید پیدا کنم. در ضمن درست شدن رابطه به حل شدن مشکلات کاری من بستگی داره. برای چی؟ نافشونو با هم بریدن؟ تقریبا. وقتی مشکلات آرتمیم حل بشه ایلولم برمیگرده لندن و همه چی تموم میشه میره. لروکس و منم راحت میشیم. البته برای حل مشکلاتم باید رو مسائل مالی شرکت کار کنی. داداش تو خونه رو هم ترک کردی. یعنی لروکس هر وقت تو رو با ایلول نشستیم جلوی هم میبینه که دیگه خدا میدونه. واقعا نقشه عالیه. من میرم سر کار، دیرم شده. شب میبینمت. شب میای نون بخر. میخوام املت درست کنم. میگم کارمو دارم از دست میدم. عشقمو دارم از دست میدم. اون وقت تو میگی میخوام املت درست کنم. یعنی گشنه بمونی؟ باشه نونم میخرم. میزم جمع میکنم، به خودت زحمت نده. احساس سنگینی میکنم، باید یه حرکتی بکنم حتما. عزمیه خانم پرونده ها ممنون. خواهش میکنم. من دیگه برم. عزمیه اون چیزایی که داری میبینی واقعیت داره دختر. وای آخ وای وای ای خدا ای زحمت کشیدین، خیلی ممنون. خواهش میکنم. خب انگار همشون همینه. امیدوارم نباشه. ببخشید. من عزمیم، منشی بخش معماری و سازی شرکت آرتمیم. چطور میتونم کمکتون کنم؟ خوشبختم. من آردا هستم. با لروکس خانم کار داشتم. لروکس بر. وای جدی میگین؟ الان بهشون خبر میدم. بگم کی اومده؟ آردا. آردا اینجا چی کار داری؟ اومدم ببینم کارتو انجام میدی یا نه. اما اگه کار داری من برم. نه بابا کجا میری؟ خوش اومدی. اصلا عوض نشدی. بیا یه قهوه بخوریم بعدش میریم. باشه. وای این دیگه از کجا در اومد؟ خدا کنه دمیرخان زود بیاد. امروز این اطراف داره همینطوری شعله ور میشه. خیلی گرمه. دمیر تو راهه، الان میرسه. خواهش میکنم در مورد ایدهات که مربوط به آلراس چیزی بهش نگو. بذار من فقط در مورد فروش سهام حرف بزنم. از فکری که منصرف شدم چرا برای دمیر تعریف کنم؟ نمیدونم، گفتم شاید بخوای بیشتر عصبانیش بکنی. آخه تو کدورت بینتون رو تبدیل به دعوای خونی کردی. حتی وقتی میخوای نقشه برای نجات شرکت بکشی بازم یه راه انتخاب میکنی که به اون آسیب برسونی. هرچی هم که باشه بازم طرف دمیر رو میگیری. آره؟ هر کاری باهات بکنه. من طرف کسی نیستم بوراک. من فقط سعی میکنم وضعیت رو برای هممون درست کنم. وای خیلی ببخشید بوراک خان. از منابع انسانی تماس گرفتن برای اینکه یه نفر جای بورا بفرستن. میپرسن کی باشون ملاقات میکنیم. مگه به منابع انسانی نگفتیم استخدام متوقف کنیم؟ این کارو کردیم؟ من فکر کردم چون شرکت تقسیم شد کارمنده بیشتری لازم داریم. موقتا متوقفش کردیم، یعنی مشکلی نداریم. باشه پس من بگم که نمیخواین ملاقات کنیم. کارمند جدید و بی خیال. وضعیتمون جوریه که حتی نمیتونیم کارمندای الانمون رو نگه داریم. اینو باید به هیئت مدیره هم اطلاع بدیم. دیر یا زود میپرسن چرا نتونستیم کادرمون رو تکمیل کنیم. با این روند لازم نمیشه. نه تنها شرکت ما، همه شرکت‌های زیرگروه با این رسوایی که دمیر به بار آورده نابود میشه. رسوایی دمیر نیست، رفتار ناجوان مردانه ایدینه. فرق نمیکنه. ولی هیچ کسی هم مهم نیستش که این شایعه چی جوری و چرا پراکنده شده.
از اونی که انتظارشو داشتم بیشتر خوش گذشت. باشه بعدم ما دیدم. بله درسته. باشه بعداً حرف میزنیم. خدافظ. بله اگه چیزی لازم داشتین میتونین مجددا ایمیل بزنین. چه محیط کار خوبی داری. پس شرکت‌های معماری اینطوریه. راستش اینجا 2 شرکته. بخش سازه هم داریم. بگو ببینم تو چرا اومدی اینجا؟ اینجا با یه شرکت قرار همکاری کنیم. اگه به توافق برسیم یه مدتی اینجا میمونم. عالیه. پس یا تموم میبینی. چی کار میکنی؟ بچه‌های دبیرستانو میبینی؟ آره؟ چند تاشون فرار کردن مثل تو. اما اکثرشون هنوز اونجان. ماهی یه بار همدیگه رو میبینیم، با هم غذا میخوریم. اما تو اصلا نمیای. راستش انقدر کار دارم که وقت نمیکنم بیام اونوری. خیلی وقته که نیومدم، اما یه روزی میام. صبح بخیر دمیر. بالاخره تونستی بیای؟ براک اگه وقت دارین بریم اتاق من. البته. الان میایم. براک ببین، آروم باش. رو موضوعمون تمرکز کنیم باشه؟ خوش اومدین دمیر خان. بعد از جلسه یه بار دیگه کارا رو مرور میکنیم ایدا. البته. راستی این برای توه، از سینوپ. وای باورم نمیشه، به تو هم داد؟ مامان دست هر کی که از سینوپ میاد یه چیزی میده. ببخشید مزاحم تو هم شدی. نه اینطوری نگو. خاله آسمون عشق. مگه کم برامون برک درست کرد؟ خیلی دلش برات تنگ شده. اینطوری گفت. صبح بخیر لروکس خانم. صبح بخیر دمیر خان. مهمون دارین؟ آره، آردا دوست دوران دبیرستانم برای کار اومده استانبول. دمیر خانم مدیر بخش سازه شرکتمون. خوش اومدین. ممنون. از شهرستان فرستادن؟ آره، مامانم داده آردا برام آورده. پس رفت آمد خانوادگی همسایه نیستیم، اما خاله آسمون و عمو سمی دومین خانواده من محسوب میشن. واقعا؟ چه خوب. دمیر خان، در مورد کار چیزی هست که بخواین بپرسین؟ فعلا نه. موفق باشین. ممنونم. خب آردا، خانواده تو چی کارا میکنن؟ مامانت اینا چطورن؟ چی کار کنن؟ از تو پرسیدن. دلشون برات تنگ شده. بیا. دمیر خان، براتون قهوه بیارم؟ راستی مشتری گالری اونور خان تماس گرفتن، میخواد شما رو ببینن. قبضا رو فرستاد، لیست قیمتایی که از تدارکات خواسته بودین هم اومد. این دنبوریده از کی اینجاست؟ کی؟ مهمون لروکس. جدیدن مهمونای شخصیمون رو میاریم شرکت. آها فهمیدم شما آردا رو میگید. خیلی نشده که اومده، اما انگار از دوستای قدیمی لروکس جونه. وای وقتی لروکس دید انقدر خوشحال شد که نگو. من برم براتون قهوه بیارم. محل کارمو پسندیدی؟ آره؟ خیلی جای قشنگیه. منم خیلی محل کارمو دوست دارم. همکارام هم خیلی خوبه. عالیه. آسمون خانم و سمی خانم از کی تا حالا خانواده دوم تو محسوب میشن؟ مردی که خب چی شد؟ تاریخ عقدتون رو گرفتی؟ کی بهتون وقت دادن ها؟ برای 2 هفته دیگه وقت میدن، اما خب ما که نگرفتیم. خب برای چی؟ با اجازهتون من سر صورتمو بشورم. چه خبره لیلا؟ همه چی داره خیلی سریع پیش میره فیروزه. آخه محض رضای خدا برای چی انقدر عجله میکنی؟ خب انگشتر نامزدی دست هم کردیم دیگه. ببینم مگه معلومه که تا ماه بعد زنده ایم یا نه لیلا؟ این همه سال منتظر خوشبختی بودی، اینقدر کشش نده دیگه. اگه قدم اشتباه برداشته باشیم بدبخت بشیم. چرا بدبخت بشین؟ خوب ببین
این همه سال مجرد زندگی کردی، میدونی مجردی یعنی چی؟ خب حالا ازدواج کن، ببین یه شریک زندگی، یه دوست جونجونی چطوری میشه ها؟ اینم درسته. الکی طرف ناراحتش کردی، زود باش برو از دلش در بیار. برو اینطوری کنم؟ آره عزیزم، داشتی میومدی یه کاغذ با خودت بیار لیست مهمونا رو هم بنویسیم. زود باش، وقتمون کمه. زود باش لیلا. خیلی خوب باش. بیجون تو حالت خوبه؟ دیروز نتونستم بیام، چون اینجا نبودم کارا یکم عقب افتادن. میدونم جبران میکنه. بیا تو. دیروز کلی باها تماس گرفتیم. نمیتونستی یه ساعت بیای شرکت؟ به ترکان خانم گفتین شایعه هایی که در مورد من شنیدن همش دروغه؟ البته که گفتیم دمیر، گفتیم که این موضوع یه سوء تفاهمه، اما هیچ کس به واقعیت ها اهمیت نمیده. مهم اینه که چطور به نظر میاد. خب از کجا این دروغای مربوط به سوء استفاده من از آلارا رو شنیده؟ یلدریم خان خود شخصا بهش گفته یا برای این کار از کسای دیگه استفاده میکنه؟ چه فرقی میکنه؟ با کسی که اینطوری اعتبارش لکه‌دار شده هیچ کس دوست نداره کار کنه. این یه مشکل شخصی. این مشکل حیثیتی ایلول. کسی نمیتونه اینطوری اعتبارمون رو خراب کنه. یلدریم خانم انقدر زیاده روی نمیکرد. معلومه از اول فکر میکرده خسارتی که از ما قراره بگیره بزرگترین مجازات ماست. اما نمیدونم چرا میخواسته مجازات ما رو سنگین تر کنه. آلارا شاید اینطوری خواسته. فکر نمی کنم. چرا از اول این روش رو اجرا نکرد؟ یه چیزی عوض شده. یهویی به من اتهامای الکی زده. اجازه میده اسم آلارا بین همه مردم پخش بشه. یه چیزی شده. اما چی؟ هر چی شده دیگه فرقی نمیکنه. ما روی راه حل باید تمرکز کنیم. با رفتن ترکان خانوم پول زیادی رو از دست دادیم. اما ایلول یه فکری داره. منتظر بودیم تو بیای به تو هم بگی. برای نجات از این طوفان فقط یه راه داریم. سهام شرکت رو بفروشیم. فوراً؟ چاره دیگه ای نداریم. شایعات ارزش سهامو پایین میاره. به نظرم باید هرچه سریعتر بفروشیمشون. با پولی که به دستمون میرسه میتونیم جریمه ها رو بدیم و حقوقا رو پرداخت کنیم. اینجوری مجبور نمیشیم کارمندا رو اخراج بکنیم. شرکت هم به حالت قبلیش برمیگرده. میتونه کارساز باشه. البته اگه بتونیم سهامو بفروشیم. یه جلسه ردیف کن. فردا سری بریم و اینو با هیئت مدیره در میون. یه لحظه وایسی. ایلول، باید یه کمی ایده رو سنگین و سبکش کنی. هنوز یه مشتری دست دمیر هست، گالری صنعت. اون پروژه کوچیکی هم نیستش. کافی نیست. اگه موفق بشه درای دیگه هم باز میشه. اگه کارتو خوب انجام بدی اعتبارتو به دست میاری. البته اگه بتونی خوب روش تمرکز کنی، چون این روزا زندگی شخصی مهمتر از کارت شده. تویی که باعث شدی زندگی شخصیم قاطی کارم بشه. میشه رو موضوع اصلیمون تمرکز کنیم؟ اگه بخوایم بررسی کنیم و ببینیم چرا الان تو این وضعیت هستیم، مطمئنم تو این وضعیت نقش مهمی داری. برای همینم رو موضوعمون تمرکز کنیم، وگرنه همه آسیب میبینن. بیا تو. دوبله شده دار استدیو جیمز. یکم دیگه میام. بفرما. میگه زندگی شخصی ما قاطی کارم نمی کنم. لروکس من دیگه برم. تو هم کلی کار داری. مزاحم تو هم نشم. در ضمن خودم هم جلسه دارم. کجا میری آخه؟ بعد از 100 سال اومدی پیش من، عمرن نذارم بری. ببین میدونی چی کار کنیم؟ بریم خونه من، اونجا هم غذا بخوریم. همین که خونمو میبینی، نظرت چیه؟ آره، مامانتینا کلی از خونت تعریف کردن. واقعا خیلی کنجکاوم و خیلی دلم میخواد ببینم، اما امشب نمیتونم بیام پیشت. دوستم تو جشنواره فیلم داره، بهش قول دادم. نه بابا، نمیتونی کنسلش کنی چون قول دادی. خیلی خوب، ببینم تو تا کی اینجایی؟ تا آخر ماه. ببین چی میگم. میخوای تو هم بیا با هم بریم جشنواره؟ باشه منم میام. ببین بعد از کار تو خونه میبینمت، با هم غذا میخوریم، بعدش میریم فیلم میبینیم. قبوله. باشه.
لرکس خانم. دمیر خان، امشب قراره در مورد پروژه گالری کار کنیم. به اکیپ خبر دادیم اما احتمالا شما خبر ندارید. نه، به من هیچ کسی خبر نداده. در ضمن گالری مال بخش ساز است و من تو قسمت مموری داخلی کار میکنم و تو این پروژه چیزی نیست که بخواد به من مربوط بشه. مربوط میشه چون قراره همه گروه روش کار کنیم. در ضمن قرار در مورد دکوراسیون داخلی هم صحبت کنیم. تو این موضوع به شما نیاز داریم. واقعا؟ خب این کی مشخص شد؟ قبلا در موردش حرفی نزده بودیم. الان مشخص شد. مشتری خواسته؟ من خواستم. مشکلی هست؟ نه عزیزم، چه مشکلی؟ نهایتش کارو تموم میکنیم بعدش میریم. پس قبل از رفتن تماس بگیر. باشه. در ضمن جشنواره دیر وقت شروع میشه. میرسه. باشه، حتما میبینمت. شب میبینمت. کاش الکی بهش قول نمیدادی چون کارمون خیلی طول میکشه. هست هرچه زودتر شروع کنیم تا زودتر تموم شه. با دمیر خان واقعا که قهوه‌ای که من براتون درست کردم نپسندیدین؟ ای خدا، من قربون اون حسادتت بشم دمیر خان. ببین نوه های شرمینم هستن، میدونی دیگه، جانر و الیف. لیست اونایی که قرار از شهرستان بیان و بعدن مینویسیم. نه دیگه فیروزه، محض رضای خدا برای یه عقد میخوای 500 نفر رو دعوت کنی؟ چه عقدی؟ دختر بزرگ خونواده داره ازدواج میکنه، بدون عروسی که نمیشه. نه دیگه، تو این سن و سال مگه چیه عزیزم؟ تو اولین باره که داری عروسی میکنی. مگه تو همیشه رویای اینو نداشتی؟ مگه نه محرم خان جون؟ هر چیزی یه رسم و رسومی داره دیگه. البته همینطوره، بدون عروسی نمیشه. با اجازهتون من برم، کلی کار دارم. منم شما رو بدرقه کنم نه خانم، اصلا زحمت نکشین. شما برنامه هاتون رو مشخص کنین، من هر کاری لازم باشه میکنم. روزتون بخیر. چی شد خوب؟ به جای برای کارمند جدید میگیرن؟ نه، کارهای طراحی رو میدیم بیرون انجام بدن. وای، تو این چیزا رو بی خیال. بگو ببینم اون پسر کی بود اینقدر خوشتیپ بود؟ عالی بود، دلم میخواد هر جا زندگی میکنه منم همونجا باهاش زندگی کنم. خیلی خوب بود به خدا. رسی اون دوست دوران دبیرستانی بود لرو. چجور دوستی؟ بینتون چیزی نبود؟ وای مروه بی خیال، همینجوریش اوضاع به هم ریخته. وای لروکس، نکن عشقت مخفی بوده و هیچ وقت نتونستیم به هم برسیم. مروه. بله بورک خان. آها. نه با آردا میرین خونه غذا بخوریم بعد برین جشنواره فیلم؟ آره، چرا نرم؟ دمیر خان اینو میدونه؟ من از اون میپرسم چه برنامه ای داری؟ راستش به نظرم دمیر خان امشب میاد خونه، از ما گفتم. آره البته، به جای اینکه برگرده خونه کاری میکنه تا من نرم بیرون. امشب به خاطر کارهای گالری شما طرح دکوراسیونو از من خواست. چه طرحی؟ ما هنوز هیچ کاری نکردیم. میدونم. بله، تو بگید شام امشب و جشن برو سینما رو بی خیال بشی لروکس جون. دمیر خان بدجوری به این موضوع گیر داده. میشه از اونو بردارم؟ بردار. ای بابا، با رئیس هم اتاقم اما بازم بیرونم چون پیچون داره. شما بورک خانو میگی؟ نه رفته با مشتری ملاقات کنی. آها، یعنی الان خوشحال بشم که ایلول جادوگر با دمیر خان رفتن غذا بخورن و بوراک باشون نرفته؟ بابا فرخ خان جون، شما بدجور داریم به بوراک و این خانم حسودی میکنین ها؟ حتی لروکس جونم هم اینطوری حسودی نمیکنه. نه عزیزم، چرا حسادت کنم؟ به هر حال جلسه کاری داشتن، یعنی میخوان در مورد کار حرف بزنن. معلومه که کار دارن. فدات شمونه، رئیس میخوان راجع به مشکلات شرکت حرف بزنن. نه اینطوری هم نیست، من متوجه همه چی هستم.
یعنی از وقتی که این زن اومده بوراک حتی تو روم هم نگاه نمیکنه. در ضمن ایلول خانم قرار بود فقط به مسائل مالی قسمت سازه شرکت برسه، اما همه پرونده های حساب کتابا رو داره تک تک چک. آیدا جزئیات کار گالری رو برام بفرست، من میخوام کارو شروع کنم چون امشب برنامه دارم، خودت که میدونی. بیا اینم بخور. یلدریم خان تا الان نخواسته باهات حرف بزنه. از کجا میدونی که از این به بعد اینو بخواد؟ در ضمن طرف الان خیلی عصبانیه. ممکنه همه چی بدتر از اینم بشه. دارم به این فکر میکنم تا قبل از اینکه بخوام سهاممو بفروشم میتونم این مشکل حل کنم یا نه. در ضمن تو بوراک چرا اینقدر مانعی داره من و یلدریم خان میشیم؟ چون این آدم کسی نیست که بشه باهاش صحبت کرد و مشکلتو برطرف کرد. از کجا میدونی؟ باهاش آشنا شدی؟ ببین دمیر، منم مثل تو میخوام مشکل سریع حل بشه، اما موضوع دختر طرفه. هر کاری کنیم نتیجهش برعکس میشه. وقتی من با آلارا آشنا شدم، اون آدمی بود که برای بچهای بیکس و کار میکرد و دختری بود که چون از دست باباش دلخور بود تمام مال و ثروت و امکاناتش رو رد کرده بود. چطور همچین کسی از زیر اون ماسک بیرون اومده واقعا نمیفهمم. تو زندگیم برای اولین بار در مورد یه زن اینقدر اشتباه کردم. دومین بار. چرا صبح تو و لروکس جدا از هم اومدین شرکت؟ به نظرت چرا؟ من سر حرفم هستم دمیر، اما یکم زمان میبره. تو این مدت هر موقع که خواستیم در مورد کار صحبت کنیم باید بیایم خارج شرکت. اگه لازم باشه آره، چون قراره این موضوع رو حل کنیم پس نیازی نیست بیشتر از این لروکس عذاب بدیم. درسته میگم؟ الان اومدیم غذا بخوریم و لروکس هم اینو میدونه. اگه بیرون از محیط کار کنارش نباشی احساس تنهایی میکنه. به خاطر توصیهات ممنونم ایلول، اما به نظرم اینا رو برای رابطه های خودت نگه دار. من باید برم جایی. میتونی از اینجا خودت برگردی شرکت؟ شب بخیر دختر. شب خوش. شب بخیر. شب بخیر. لروکس خانم، کارهای مربوط به گالری آماده کردیم. آماده است نمیخواد، اما بهتره هر چه زودتر شروع کنیم چون میدونیم که من امشب برنامه دارم. به نظرم شما باهاشون تماس بگیرین و اون برنامه رو کنسل کنین جلوی دوستتون زشت نشه. نه اصلا نیازی نیست چون ایده‌های خیلی خوبی دارم. مطمئنم نیم ساعت کارمون تمومه. اما من خیلی مشکل پسندم، اینو میدونین. اینا رو میپسندی. دمیر خان، من میتونم بمونم اگه برای کارهای گالری کمک لازم داریم. ممنونم مرد خانم. شما میتونین با آیدا خانم برید. اما دمیر خان من میخواستم بمونم در مورد تغییراتی که تو طراحی سازه ها داشتیم یکم حرف نیازی نیست. فردا فقط طراحی داخلی رو بهشون ارائه میدیم. اونم قرار با لروکس خانم کار کنیم. شما میتونین برید. میشه تو بمونی آیدا جون؟ اگه حجمشون زیاد بود تو کامپیوتر تو بریزیم، اینجوری کارمون زودتر تموم میشه. آیدا برو. فردا یه روز طولانی در پیش داریم. امشب برو خوب استراحت. بمون آیدا، حداقل یه ایده میدی. پس یادم از ایده‌هاتون مطمئن نیستین لروکس خانم؟ مطمئن نه. پس آیدا میتونه بره. شب خوش.
دخترا. اما لروکس جون ما باید حتما بریم. به نظرم تو هم جشنواره و آردو رو کلا فراموش کن. یعنی از بالا دست میبینی که داره از قصد این کارو میکنه، فقط برای اینکه برنامه منو کنسل کنه اینطوری میکنه. اما من کم نمیارم، من همینطوری هم این دوستمو خیلی وقت ندیدم، هیچ کس نمیتونه مانعم شه. خیلی خوب، خسته نباشی دوستم. اگه چیزی لازم داشتی. نه نداره، اگرم داشته باشه دمیرخان اینجاست، اون کمکش می‌کنه. مروه ببین همینجوریش حسابم خرابه. خیلی خوب باشه ما دیگه داریم میریم. شما خیلی خوب و راحت کار کنید. اوف دمیر، هم خونه نمیای هم کار به هم میدی نمیذاری برم خونه. عجب گیری کردم و از دست این. به نظرم برای طراحی داخلی گالری از کفوش و سقفایی که از آنتروپو مونده استفاده کنیم. اگه اینا رو تو راه هم استفاده کنیم کارمون راحت تر میشه. دمیر تو به حرف من اصلا گوش میدی؟ البته که گوش میدم. خب یکم پیش بهت چی گفتم؟ داشتی در مورد کفوش و دیوارا حرف میزدی. تو حتی هنوز به طرح‌ها هم نگاه نکردی. درسته هنوز نگاه نکردم، اما الان میخوام ببینم. الو آردا، من هنوز نتونستم از شرکت بیام بیرون. میشه خونه رو کنسل کنی؟ آها باشه. ببینم جشنواره ساعت چند بود؟ باشه به اون میرسم. تو برام آدرس رو بفرست، من مستقیم میام اونجا. باشه قبوله. باشه میبینمت. بی خودی برنامه میریزی. داریم اینجا کار میکنیم. تا وقتی حواست اینجا نباشه نمیتونیم کار تموم. اگه برگردیم سر اصل موضوع میشه تمومش کرد. تونستی طرح‌ها رو ببینی؟ آره نگاه کردم. دیگه تو دستمون چی داریم؟ تو اون پوشه 2 تا طرح دیگه هم دارم. یه لحظه. اینجا نمایشگاه میشه. برای اینجا چه فکری داری؟ من برای اینجا چیزو فکر کرده بودم. چی؟ چیز چون من گفتم از هم دور باشیم خونه رو ترک کردی. حالا که اینطوریه به نظرم باید تو شرکتم این فاصله رو رعایت کرد. منم نیتم همین بود، اما دیدم تو شرکت با مردایی که اصلا نمیشناسم صمیمی شدی و داری صحبت میکنی. خواستم یادآوری کنم که تو دوست دختر من. تو دیشب دوست دخترتو ترک کردی. تو رو ترک نکردم، خونه رو ترک کردم، اونم برای یه مدت کوتاه. خوبه؟ کسی که الان خونه رو ترک میکنه فردا استانبول رو ترک میکنه. دمیر اراندیل میره واسه خودش. من نمیتونم مثل بز بشینم و منتظر اون روز باشم. یعنی نمیتونی منتظر باشی، میخوای یکی دیگر رو پیدا کنی اینه؟ من دنبال کسی نیستم. تو هم با نامزد سابقت میری بیرون غذا میخوری، مگه من چیزی گفتم؟ تو رو خدا بگو چی میخوای بگی؟ بگو زود باش بگو، منتظر. اوف دمیر نمیخوام چیزی بگم، زود باش بیا این طرح‌ها رو ببین، خواهش میکنم. باشه ببینیم.
باشه اینا بد نیستن. اگه خسته شدی میتونم برسونمت خونه. آره عالی میشه اینطوری. منم میتونم خودمو برای جشنواره آماده کنم. یعنی خسته نیستی. پس این ایده ها رو یه بار دیگه از اول مرور میکنیم و میتونی تا فردا طرحهای دیگه هم برام بکشی. یعنی چی؟ یکم پیش از طرحهای من خوشت اومده؟ آره خوشم اومده، اما مطمئنم که بهتر از اینم میتونی طراحی کنی و فقط چون حواست اینجا نیست نمیتونی ایده‌ای پیدا کنی. نه من حواسم جای دیگه ای نیست. من کاملا رو کارم متمرکزم. خوبه، پس میتونی به کارت ادامه بدی. منم میرم غذا سفارش بدم. اوف خیلی بدی. چطوره؟ از غذا خوشتون اومد بچه ها؟ خیلی خوشمزه شده، دستتون در از این به بعد از این غذاهای خوشمزه برای اوست محرم درست میکنی؟ خب نامزدی چطور پیش میره؟ معلومه که حسابی بهتون ساخته، خیلی خوشگل کرده. راست میگی؟ رسی همه چی آماده کردین یا نه؟ آی اگه تو تابستون عروسی بگیرین خیلی خوب میشه. نه اونقدر منتظر نمیمونیم. شاید تا 2 هفته دیگه عقد کنن بعدش هم عروسی. البته اصلا چرا بگید کشش بدین؟ ما با لباسای قشنگمون میایم عروسی. با هم میرقصیم. عروس داماد با هم میرقصن. خدایا چه عروسی؟ یه عقد ساده میگیریم دیگه. همه گیر دادن بعد عروسی بگیریم. محض رضای خدا آخه قیافه من به عروس میخوره. وای خیلی بد شد. من چیزی بدی گفتم بچه ها؟ خب برای چی ناراحت شد؟ نفهمیدم. من فهمیدم، چون اینا الان تو مرحله آمادگی ازدواجن، برای همین خیلی استرس دارن. میگه فقط میخوایم یه عقد ساده داشته باشیم. از جوونی آرزوی ازدواج داشته ها. هی لباس عروس مامان جونمو در میاره و نگاش میکنه، اما حالا از ترس اینکه مردم چی میخوان بگن حتی نمیخواد عروسی بگیره. من میدونم این تو دل آبجی میمونه که میمونه. یعنی اگه نمیخواد نمیتونی مجبورش کنی. میخواد جذاب‌ترین بخش ازدواج رو از دست بده. خب منم اون قسمتش رو از دست دادم. حال روزمو ببینی. اصلا نفهمیدم که ازدواج کردم یا نه. نه ما باید دست به یکی کنیم و لیلا خانم رو برای مراسم عروسی راضی بکنیم. حتما زود باشین جمع شین، فکرامونو رو هم بذاریم. به لروکس هم زنگ بزنیم. نه اون نمیاد، اضافه کاری داره. آره دقیقاً اون داره با دمیر خان کار میکنه. احتمالاً بعدش هم با هم دیگه میرن خونه. اما لروکس باید بیاد. در ضمن اینطوری اونم با مراسم عروسی آشنا میشه. من اصلا نظر این دختره رو در مورد ازدواج هیچی نمیدونم. در ضمن اینطوری یه آمارم ازش میتونیم بگیریم دیگه. درسته، اما باور کنین الان اصلا وقتش برای چی؟ خب احتمالاً خسته است. الان بهش زنگ نزنیم، بهتره بری خونه استراحت کنه. خب مگه چی میشه؟ یه زنگ بهش میزنیم دیگه. خب نمیمیریم که ها؟ دوبله شده در استودیو جیمی. نکنه ژاپنی بوده ها؟ ژاپنی بوده؟ کی بوده؟ خواهش میکنم بگو دمیر. زود باش دیگه، چرا میخندی ها؟ مچتو گرفتم آره؟ باهات سرد برخورد نمی کنم. من کلا این شکلیم، نمیتونم با یکی گرم بگیرم. وای من دلم خیلی برای اینجا تنگ شده بود. انگار یه چیزایی تغییر کرده. پسر تو اینجا مغز منو خوردی. اما اون دختره چیکار کنه تو خونه یه به اون بزرگی؟ اونم هی نقشه میکشه که تنها نمونه. عزمیه وای داری چی کار میکنی؟ وای اگه بخواد 50 تا خواستگار داره. الکی خودتو تو آینه بزرگ نبین. آره با تو هم هستم. اینو تو خونه من جا گذاشتی. راستی ایلور خانم با یکی از مشتری قدیمیتون ملاقات کردن. یلدریم گلیتلی. این تویی که داری با مسخره بازی ها دعوا را میندازی.